سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم و ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی. توی این قسمت از ویدیو قراره که در مورد با صرافی و اکسچنج خارجی صحبت بکنیم. خیلی جامع و کامل سعی میکنم این ویدیو رو رکورد بکنم تا هیچ نکته‌ای در مورد با صرافی های خارجی و صرافی خارجی که میخوام توی این ویدیو در موردش صحبت بکنم جا نمونه. برای مقدمه و ابتدای کار باید خدمتتون بگم که در حال حاضر که من این ویدیو رو دارم رکورد میکنم تقریبا ما یکی دو تا انتخاب بیشتر نداریم به عنوان یک ایرانی برای کار کردن توی صرافی خارجی. من در گذشته آموزش کامل صرافی بایننس رو دادم، آموزش کامل صرافی بای بیت رو دادم و میتونید بهش دسترسی داشته باشید. البته ویدیوهای مقدار قدیمی هستش، برای 2 سال پیش 3 سال پیش هستش، ولی اون موقع ما میتونستیم کار بکنیم صرافی بای بیت. توی دوره هامون به بچه ها پیشنهاد میکردیم. بعدش صرافی کوکوین اومد، ویدیوی کامل کوکوین هست. بینگیکس رو بعدش آوردیم و مکسی که باز هم آموزش کاملی مکسی رو من رکورد کردم و تقریبا این صرافی ها رو یک به یک هر کدومش رو یک تستی کردیم و توش فعالیت داشتیم و ویدیوهاش هم هست. در حال حاضر خب اون ویدیوها دیگه به کار نمیان، چرا که ما به عنوان ایرانی در حال حاضر باید KYC بشیم و خب KYC و احراز هویت توی این صرافی هم غیر قابل انجامه. از گزینه‌های باقی مونده من خیلی تصادفی کوینکس رو انتخاب کردم. امیدوارم که برای دوره بعدی حداقل بتونیم توی کوینکس کار بکنیم و حداقل من ویدیوی جدیدی از صرافی جدیدی نگیرم، ولی سعی میکنم بعد از اینکه 5 الی 6 تا ویدیو توی ماهای گذشته و سالهای گذشته که در مورد با صرافی ها رکورد کردم با حوصله و تمرکز بخوام این ویدیو رو رکورد بکنم. نکته‌ای که وجود داره، خب شما اگر یک بار یکی از ویدیوها رو ببینید که اصلا هم مهم نیست برای کدوم صرافی هستش، خیلی راحت میتونید با صرافی دیگه کار بکنید. چرا؟ چون منوی 90% صرافی ها یکیه، چیز اضافه یا کم نیست توی صرافی ها. و شما به طور مثال اگر این ویدیو کوینکس رو نگاه بکنید و پس فردا بخواید مثلا برید توی صرافی دیگه، میتونید این کارو بکنید، به خاطر اینکه تقریبا مراحلش 90% شبیه به همه، کاربرد یکیه، منتها منوها و اسمها شاید متفاوت باشه و تفاوت باشه. در مورد با انتخاب کردن صرافی ها هم خب در آموزش و قسمت سایت کوین مارکت کپ بهتون گفتم که حالا اگر بخواید رنکینگ رو بررسی بکنید به چه صورت هستش. خیلی مهم هستش که ما توی پلتفرمی که داریم کار میکنیم قبل از ورود یه تحقیق در موردش بکنیم. خیلی این نکته مهمه، خیلی این نکته مهمه. و حالا یکی از راهایی که بخواید این رو بررسی بکنید توی سایت کوین مارکت کپ، احتمالاً گفتم توی پلتفرم ها و اکسچنج ها، حالا اگر میخواید اسپات کار بکنید بیاید گزینه‌های اسپات رو چک بکنید. اگر دریوتیو میخواید یا فیوچرز میخواید کار بکنید توی این گزینه، و دکس ها هم که داریم، صرافی غیر متمرکز که پیشنهاد نمیکنم. ولی اگر بخوایم چک بکنیم ببینید ما بر اساس حجم معاملات که یکی از بزرگترین المان ها هستش رنگ بندی شدن و رتبه بندی شدن، که خب بایننس رو میگم ویدیوش رو ضبط شد، بعد دیگه نتونستیم کار بکنیم، بای بیت رفتیم سراغ بای بیت، یعنی گزینه دوم هم از دستمون رفت و کراکن، البنک و کوکوین اینا تقریبا مشکل دارن. دیواید ایکس هستش و الان من حالا تصمیم گرفتم میگم کوینکس رو در خدمتتون باشم. مکسی و بینگیکس هم دیگه به صورت قبل قابل دسترس نیستن. البته توی بینگیکس کسایی که از قبل بودن میتونن کار بکنن، ولی باز اونقدر اهمیت نداره. و همونجور که میبینید هر چقدر میاییم پایین خبری از کوینکس نیست متاسفانه. همین اینجا باید خدمتتون بگم که کسایی که میخوان به صورت حرفه‌ای کار بکنن توجه بکنید. اگه قراره که مثلا فقط یه معامله ساده پیش پا افتاده انجام بدید، صرافی خوبیه. نگاه بکنید رو رنکینگ 79 در حال حاضر هست. این ویدیو که به دستتون رسید میتونید خودتون برید توی سایت کوین مارکت کپ ببینید که حجم روزانش چه بلایی سرش اومده.
دارید میبینید که مارکت فیش، یعنی اگر اوردر مارکت بخواید ست بکنید 0.02% که خب نسبت به صرافی ایرانی شاهه و بهشته، ولی خب مقایسه با صرافی دیگه ضعیفه. در مورد با اوردر تیکر که اوردرهای لیمیت هستن دارید میبینید که 0.04 که خب عدد خیلی کمیه و دارید میبینید که تعداد مارکت هاش، یعنی تعداد جفت ارزایی که داره اینجا ارزم به حضورتون ساپورت میکنه 102 تاست در حال حاضر و از سال 2017 ارزم به حضورتون که این صرافی بوده. یادمه که از ابتدایی که من هم با بازار کریپتوکارنسی آشنا شدم این صرافی بود، ولی اون موقع چون صرافی خیلی خوبتر و بهتری داشتن من همیشه این صرافی رو زیاد ترجیح نمیدادم چون گزینه‌های بهتری داشتم، ولی در حال حاضر چون گزینه‌های بهتر رو از دست دادیم متاسفانه باید بریم سراغ این صرافی. اگر صرافی دیگه دیدید که رنکش بالاتره و حجمش بهتره میتونید این آموزش رو ببینید و با اون صرافی کار بکنید چون منوهاش یکیه. ولی توی این سالهایی که هستش کوینکس واقعا مشکل حادی نداشته، یعنی اونقدر من کامنت بد ازش نشیدم و میتونید ازش به عنوان یک صرافی ازش استفاده بکنید و باش کار بکنید. خب در مورد با پلتفرم گفتم بهتون که توی انتخاب پلتفرمتون خیلی دقت بکنید و خیلی حواستون باشه اونجایی که دارید ترید میکنید جای خوبی باشه و اگر من بخوام توی کریپتوکارنسی ترید بکنم که خب نمی کنم، دروغ نگم نمی کنم واقعا، چون خودمم ارزم به حضورتون که چیزی ندارم، گزینه خاصی ندارم، از کوینکس استفاده میکنم. البته که یه نکته و یه پرانتز اینجا باز بکنم که راه‌های رسیدن به خدا زیاده و شما میتونید با یک سری میانبرها برید مثلا توی صرافی‌های رنکینگ 1 و 2 و 3 کار بکنید. چه جوری؟ اینکه بخواید از هویت یک فرد دیگه استفاده بکنید. اگر دوستی آشنای قابل اعتماد دارید که خارج از ایران هستش، خب میتونید با مشخصات اون این کار رو انجام بدید که به هیچ عنوان پیشنهاد نمی کنم. خودم دارم پیشنهاد میدم، یعنی راهکار میدم، از اونورم پیشنهاد نمی کنم، برای اینکه هم مشکلات مالیاتی داره، هم این که میتونه اون فرد سرمایه‌تون رو به خطر بندازه. و راه دیگهش اینه که متاسفانه خیلی زیاد توی کانال‌های تلگرامی دیده میشه، توی سایت‌ها دیده میشه که میان جعل مدارک میکنن و خیلی راحت توی صرافی‌ها کار میکنن. باز همین رو پیشنهاد نمی‌کنم و خیلی راه‌های دیگه‌ای که توی صرافی‌های بهتر میشه کار کرد. و خب بهترینش اینه که اگر مهاجر هستی و مهاجرت کردید میتونید خب با مدارکی که دارید که به جز حالا مدارک ایرانی هستش خودتون برید کار بکنید. اون موقع است که خب میشه این کارو کرد. من میگم سعی دارم میکنم که هر نکته‌ای که به خاطر دارم رو بگم. امیدوارم که این نکات رو پشتیبان‌های صرافی کوینکس نشنون، چون که تا الان زیاد در موردشون خوب صحبت نکردیم. خب منطقی هم هستش دیگه، وقتی صرافی بهتر هستش آدم نباید تبلیغ الکی بکنه. ولی باز اینجا بخوام یه کامنت مثبت در مورد با صرافیشون بدم، به حق من ترجیحش میدم به بینگیکس و کوینکس. بینگیکس و مکسی من ترجیح میدم کوینکس رو به این دوتا صرافی. خب بریم در مورد با منوها صحبت بکنیم. در مرحله اول دوتا گزینه داره، تمام صرافی این دوتا گزینه رو داره که لاگین داره، ساین اپ داره و فکر میکنم شما دیگه میدونید داستان چی. اگر از قبل حساب دارید خیلی راحت اینجا لاگین رو میزنید، اگر بخواید حساب بسازید ساین اپ رو میزنید. من همونجور که میبینید این بالا حالا توی آدرس هایی که پین کردم که خیلی تعدادشون زیاده، از قبل حالا مونده دیگه کوینکس و اصلا نمیدونم کدوم حسابم هست یا توش پول هست یا نه، ولی میرم یک حساب جدید میسازم که شما هم یاد بگیرید. خیلی راحت اینجا با وارد کردن ایمیل و پسورد میتونید خیلی راحت صرافی کوینکس خودتون رو بسازید. نکته که وجود داره اینجا یک رفرال کد میخواد که آپشناله. یعنی چی؟ یعنی میتونید هم وارد بکنید هم وارد نکنید، دل بخواهیه. همونجور که خدمتون گفتم کد رفرال یا کد معرف برای اینه که به اون فردی که شما رو معرفی کرده و شما دارید با رفرال اون وارد صرافی میشید و ثبت نام میکنید
یه سری حسنا برای اون داره، برای شما هم میتونه داشته باشید. اجازه بدید یه ذره این قضیه رو بازش بکنم و ساده ازش نگذرم. متاسفانه خیلی از اشخاصی که صاحب نام هستن و خب افراد زیادی رو میشناسن، میان با یک سری صرافی ها و بروکرها میبندن و یک توافقی با هم میکنن که کسایی که از طریق رفرال و از طرف مثلا من وارد صرافی شما میشن، اینها رو مثلا بیایم کالشون بکنیم که خب به طریقای خیلی ساده این کار رو انجام میدن و سرمایه‌اش رو صفر میکنن و بروکر و صرافی میگن که از هر تعداد که شما معرفی میکنید مثلا 30% سرمایه‌ای که از بین میره و لیکوید میشه رو انتقال میدن. این قضیه تقریبا چندین بار من دیدم سر کلاس‌های حضوری، اسم می آوردم که چه کسانی این کارو میکنن، ولی خب توی این ویدیو نمیشه و سعی بکنید اگر میخواید رفرال هم بگیرید و وارد بکنید از یک آدم مطمئن این کارو بکنید. من میگم کسایی که دارن مثلا این کارو میکنن 1 میلیون فالوور دارن و اصلا آدمای مثلا کمی نیستن، ولی متاسفانه میان مثلا با فلان بروکر میبندن و یک اکانت کپی هم میزنن، میگن خب رفرال که دادیم و بیاید وصل بشید و همه رو توی معاملات کال میکنه. این فرد که دارم بهتون میگم بالای شاید 15 الی 20 بار حساب تمام کسایی که بهش متصل بود رو کال کرد و همچنان هم توی بازارهای مالی فعالیت داره و محبوبیت خوبی هم داره. رمزش چیه نمیدونم. خب پس در مورد با رفرال هم صحبت کردیم. خیلی راحت با وارد کردن ایمیل و پسورد این کار رو شما میتونید بکنید، یا اینکه با حساب کاربری گوگلتون بیاد این کارو بکنید. اگر میخواید اپلیکیشنش هم نصب بکنید کافیه با گوشیتون این QR کد رو اسکن بکنید. من خیلی دیگه دارم در مورد با ریزکاری صحبت میکنم چون این ویدیویی هستش که به صورت جامع میخوام ضبط بکنم. یادتون باشه توی صرافی ایرانی هم خیلی کم صحبت کردم و گفتم که توی صرافی خارجی باز میکنم خیلی قضایا رو. نگاه بکنید یه سری بونوس همه صرافی ها همیشه بهتون میدن که مثلا اینجا گفته $100 و باید بریم بخونیم ببینیم که چی کار بکنیم این $100 رو بهتون میده. ولی نکته‌ای که وجود داره، من خودم خیلی بی توجهم نسبت به این بونوس ها. توی بازار فارکس که اصلا بونوس نمیگیرم به هیچ عنوان، دلیلش رو توی بازار فارکس میگم بهتون، توی ثبت نام بروکر. توی کریپتوکارنسی هم نمیگیرم برای اینکه اینا انقدر شرطای عجیب غریبی میذارن که شما اصلا بی خیال این $100 بشید. یه تبلیغات زردیه که میتونید بهش بی توجهی بکنید. خب اگر بخواید اپلیکیشنش رو توی گوشیتون داشته باشید میتونید این QR کد رو اسکن بکنید. حالا بذارید یه نکته در مورد با ترید کردن با گوشی همینجا بهتون بگم. اگر میخواید تریدر حرفه‌ای باشید و به صورت حرفه‌ای توی این حوزه فعالیت بکنید، باید بهتون بگم که باید کار با گوشی رو ببوسید، بذارید کنار. هیچ تریدر حرفه‌ای با گوشی کار نمیکنه و کلا این یک ماتریکس و یک باگ هستش که شما گوشی رو بگیرید تو دست و ترید بکنید. این هزاران هزار تبعات بد داره. شما باید به عنوان یک تریدر یک لوکیشن خاص داشته باشی، یعنی یک فضای ترید مخصوص داشته باشی که توی دوره پیشرفته من در موردش کامل صحبت میکنم و چرا، یعنی هزاران هزار دلیل براتون میارم از تجربه شخصی و تجربه که میشه داشت که چرا با گوشی کار نکنید. ولی اینجا از من بپذیرید که گوشی رو کلن بذارید کنار. ما با گوشی کار نمی کنیم. اگر می‌خواستیم با گوشی کار بکنیم اسم اون تریدر نیست. گیمر میتونید اسمش رو بذارید، میتونیم با گوشی ما بازی بکنیم یا هر چیز دیگه، ولی مطمئن باشید این کار حرفه‌ای و ترید دیگه نیستش. خب خیلی راحت من با حساب ایمیل خودم که این ایمیل کاری من هستش و شخصی نیست، میام این رو میسازم خیلی راحت و از من یه دونه حالا آزمون میگیره select in order. خب میگه اینجا کلیک بکن روی order که یه ذره سخته.
من باید اول این انتخاب بکنم، بعد گیتار رو، بعد این کد رو. خب از من قبول کرد و متوجه شد که من ربات نیستم و باید اکانت من رو بسازه که خب اینجا فکر میکنم به خاطر اینترنت داره صبر میکنه. خب من همونجور که حد زده بودم، من با این ایمیلم قبلا اکانت کوینکس داشتم. اینجا از من کد 2 عاملی رو میخواد که اجازه بدید با گوشیم این کد رو وارد بکنم و 800 خب باید ثبت بکنم یه کد جدید به من بده. بهتون فعال کردن این کد رو یاد میدم که به چه صورت هستش. خب 757 573. احتمالا شما این کد رو ندارید و مهم هم نیستش. برای اولین بار من داخل حساب کاربری خودم لاگین کردم و قراره که در مورد با منوهاش صحبت بکنیم و بریم جلو. خب از سمت چپ زبانش رو داریم. خب کوینکس زبان فارسی رو ساپورت میکنه، پشتیبانیش هم فکر میکنم زبان فارسی داره و شما خیلی راحت میتونید فارسی با پشتیبانیتون صحبت بکنید. توی صرافی کوینکس اونقدر توقع نداشته باشید که خیلی قوی و پشتیبانی خوبی داشته باشن که در لحظه بهتون جواب بدن. البته که شاید این کارو بکنن، ولی کلا تو کریپتوکارنسی همچین چیزی وجود نداره. مثل بروکرها نیستن که همون لحظه باهاتون صحبت بکنن. و خب میتونید زبانتون رو هرچی که دوست دارید انتخاب بکنید. کارنسی و ارزی که توی اکانتتون هست به هر چیزی که دوست دارید میتونید بذارید و خب من دلار انتخاب میکنم، انگلیسی انتخاب میکنم و اینجا منوی روز و شبشه. من به خاطر کیفیت تصویری که شما دارید میبینید سفید رو انتخاب میکنم، ولی در حالت کلی فقط و فقط از منوی شب استفاده میکنم. بعد از 5 سال 6 سال 10 سال چشماتون خیلی اذیت میشه. بهتون هم پیشنهاد میکنم که هم از رنگ مشکی استفاده بکنید، هم از عینک‌های بلوکات استفاده بکنید. و اگر بخواید اپلیکیشنش رو دانلود بکنید که خب من گفتم که دانلود نکنید، میتونید این QR کد رو برای iOS یا اندروید دانلود بکنید و اینجا قسمت نوتیفای های شما هستش. اگر پیغامی برای صرافی شما بیاد اینجا میتونید ببینید. توی قسمت داشبورد اینجا بهتون نشون داده که کدوم ایمیل هست. میتونید خب برای خودتون یک عکس پروفایل انتخاب بکنید و خب یک گزینه VIP داره که احتمالاً یه سری آپشن ها بیشتر بهتون میده و این چیزی که در سمت راست میبینید آن وریفای هست، یعنی حساب من وریفای شده نیست و اگر شما حسابتون رو با مدارکتون وریفای بکنید، احراز هویت بکنید، این تیک بر شما زده میشه و خب خیلی بهتره. اگر سرمایه‌تون سنگین هست، خب سنگین منظورم از سنگین بذارید عدد دلاری بهتون بگم. به طور مثال اگر حدوداً $2000 بیشتر دارید کار میکنید که به پول الان که دلار 60,000 تومنه میشه حدوداً 2.6 میلیون. پیشنهاد میکنم که وریفای بکنید حتما. زیر این عدد میتونید وریفای هم نکنید. یه سری گزینه ها داره که دونه دونه در موردش صحبت میکنم. اکانت اوورویو هستش که خب اگر برید یه نمای کلی از اکانت شما نشون میده، ایمیلتون چی هستش و این آیدی شما چی هستش که خب یه گزینه چنج داره که من میتونم این آیدی رو تغییر بدم. همونجور که خدمتتون گفتم این آیدی کاری من هستش. من با این ایمیل فقط توی دفتر کار میکنم و ایمیل اصلی من نیست. حواستون به این موضوع باشه. یه نکته دیگه هم که قبل از اینکه شروع بکنم بهتون بگم، من پسورد این اکانتمو چجوری پیدا کردم. ببینید بعد از اینکه یه مدتی توی بازارهای مالی کار میکنید، مخصوصا توی تریدینگ، انقدر سایت و انقدر اکانت میسازید حد و مرز نداره. من اگر این منوی همبرگری سمت راستم باز بکنم 3 صفحه برای من پیج میاره که فقط اونایی که ذخیره کردم و بعد این مدت از دستتون در میره. حتما یه دفترچه مخصوص وارد کردن ایمیلات، مشخصات یوزرها و پسوردها و سیو کردن QR کد های رمز 2 عاملی برای خودتون داشته باشید. به شوخی نگیرید. الان که میگید که خب من که کلا 2 تا صرافی دارم، یه روزی میرسه شما 50 تا صرافی کیف پول، صرافی خارجی، بروکر
و حساب‌های سایت‌های مختلف دارید و خیلی زیاد میشه و من خب دفترش رو از سال اول دارم و تمام یوزر پسورد دارم، برای همین تونستم خیلی سریع پسورد این اکانتم رو در بیارم. پس این نکته رو حتما به عنوان یک تریدر حرفه‌ای داشته باشید که یک جای مطمئن که پیشنهاد میکنم دفترچه باشه. حالا میتونید توی ایمیلتون هم سیو بکنید، ولی ایمیلتون باید امنیتش خیلی بالا باشه که خب میتونید برید ویدیوهای مربوط به بالا بردن امنیت ایمیلتون رو توی حالا گوگل ببینید و یاد بگیرید. پس اینجا بهتون گفتم که اینجا دو تا گزینه داره که چجوری وریفای بکنیم با آیدی وریفیکیشن. شما میتونید خیلی راحت احراز هویتتون رو انجام بدید. من اگر بزنم خب یه سری مشخصات از من میخواد که این کار برای من انجام بده. زیادم سخت نیست، باید یه سری مطالب رو آپلود بکنم براشون، پشتیبانیشون هم احتمالاً کمکتون میکنه و کارهای احراز هویت رو انجام میده. تا چند وقت پیش بینگیکس این کار رو برای ما میکرد و میتونستیم با مدارک ایرانی توی بینگیکس احراز هویتمون رو تکمیل بکنیم، یا مثلا مکسی این کار برامون میکرد، الان دیگه نمیکنه. این از این. و اینجا گفته VIP لول چیه؟ خب یه سری گزینه ها داره که میزنیم توی ویو ببینیم چی کار میکنه. میگه اگر که شما بیایید و حسابتون رو VIP بکنید یه سری اتفاقا براتون میفته. خب بالانستون باید بیشتر یا مساوی مثلا 100,000 تا باشه. 100,000 تا چی؟ ست ارز خود کوینکس هستش که در موردش صحبت میکنم و میگه انقدر اگر داشته باشی، حالا معادل دلاریش رو اینجا نوشته دیگه، خدا رو شکر، که اگر 500,000 دلار داشته باشید شما VIP 5 رو دارید و اگر مثلا 10,000 دلار داشته باشید VIP 1 رو دارید. خب همینجا 500,000 دلار برای کریپتو و این صرافی از نظر من منطقی نیست که 500,000 نیم میلیون دلار رو ما بذاریم مثلا که VIP 5 رو بگیریم. اینم از این. و صحبت کرده که چه قسمتایی و چه چیزایی داره و اومده گفته که مثلا اسپات ریت برای VIP مثلا 5 0.1% که این اسپات ریت رو باید ببینید منظورش از اسپات ریت چیه. فارسیش که میشه خب نرخ بازار اسپاتش. حالا منظورش چیه سعی میکنم حالا اگر متوجه شدم، اینجا البته نوشته ها که منظورش چیه بهتون بگم. اینجا در مورد با این گفته که اگر توی اسپات بیاید ارز ست رو توی کیف پولتون داشته باشید اسپات ریتتون کمتر میشه، یعنی تو حالت عادی 0.2 کارمزدشه فکر میکنم خیلی بالاه و میاد کارمزدش کمتر میکنه و توی حالا VIP 5 و VIP 5 خب اسپات ریتتون خیلی کمتره. اینجا داره بهتون میگه کارمزد خیلی توی فیوچرز داره صحبت میکنه، اینا در مربوط به کارمزد برای بازار اسپات هست و اینا برای فیوچرز. یادتون باشه این بغل توی بازار توی سایت کوین مارکت کپ دیتا اشتباه بهمون داد. چرا؟ چون اینجا به ما گفته که کارمزدش مثلا برای تیکر میکر 0.2 که حالا اگر باز بکنه اینجا میبینیم که کارمزدشو چی میگه، ولی اونجا داریم میبینیم که داره بیشتر از ما کارمزد میگیره. خب این حرکت قشنگی نیست. اینجا گفته میکر رو 0.3% میگیرم، تیکر رو 500 که بهتون گفتم تیکر چیه میکر چیه. که خب میکر به اوردرهای لیمیت میگن، میتونید یادداشت بکنید، و تیکر اوردرهای مارکت میگن. خب درصدش زیاده حقیقتا، حتی برای VIP 5 هم درصد زیادی هستش. خیلی از صرافی ها اینجا اسپات ریتشون 0، هیچ کارآموزی از شما نمیگیرن. خب اینم توضیح در مورد با اینکه بخواید VIP بکنید به چه صورته. من هیچ چیزی رو سعی میکنم جا نندازم و این ویدیو شاید حوصله شما رو سر ببره، ولی یک بار برای همیشه هم خیال خود من راحت میشه هم خیال شما راحت میشه که چیزی از صرافی نمونده که در موردش ندونید.
پس خواهشی که دارم یه ذره حوصله به خرج بدید و از این قسمت یک بار رد بشید. بریم ببینیم که دیگه چه چیزایی داره. رفرال ریشیو آپگرید داره که خب میگه که میتونید اینجا رفرال بدید و اگر بخواید کد رفرال بدید یا هر کار دیگه ای بکنید میتونید از این گزینه استفاده بکنید که ببینید من الان خب ندارم، ولی میتونم مثلا این کد رو به فردی بدم که بیاد رفرال من بشه. البته فکر میکنم اینجا یه نفر رفرال شده، مای رفرال لینک، نه دیگه همین یه دونه لینک منه که میتونم شیرش بکنم یا ادیتش بکنم. گزینه ادیتش این امکان رو میده من هر اسمی که دوست دارم احتمالا روی لینکم بذارم و میتونم احتمالا friends referral ratio رو که حالا اینجا نوشته چیه رو انتخاب بکنم. نوتش هم میتونم بزنم که به هر کی دوست دارم لینک بدم. ولی این اگر خواستید رفرال بدید یا بگیرید، اگر خواستید بگیرید که خب پیغام بدید من براتون ارسال بکنم، ولی اگر خواستید که به کسی بدید میتونید بیاید از این گزینه استفاده بکنید و به هر فردی که دوست دارید رفرال بدید. ولی باز به صورت صادقانه اونقدر حداقل توی مثلا کریپتوکارنسی نمیتونه قشنگ باشه، مگر اینکه یه کارهای دیگه بکنید که رفرال گرفتن به دردتون بخوره. مثلا باید یه سری خدمات بدید دیگه. مثلا من فردی رو بدم بهش و ترید نکنه فایده نداره، اون فرد باید ترید بکنه تا برای من پول بیاد و همونجور که میبینید من هیچ رفرالی به کسی ندارم و اون چیزی هم که خدمتتون گفتم از طرف مجموعه هستش که مجموعه خدمتتون رفرال بده. یه بک بدیم. داشتیم در مورد اینها صحبت میکردیم. apply for project، این هم میریم ببینیم چی هستش. خب فعلا کامیسون زده، این چیز هنوز نیومده و خب هر موقع اومد میاد مطالعه میکنید، زیاد چیز سخت نیست. البته من دارم میاد توی این قسمتاش و بذارید تو همین منوی خودمون باشیم. تو overview بودیم فکر میکنم تا VIP level گفتیم تو فاکتور اتنتیکیتور. ببینید این رو توی تمام سایت ها، اکانت ها و توی تمام صرافی ها وجود داره. یک رمز دو عاملی هستش که چجوری کار میکنه. برای اینکه امنیت حسابتون بره بالا شما میتونید این کد رو برای ایمیلتون، برای اینستاگرام خودتون، برای هر حسابی که دارید فعال بکنید. میرید توی قسمت سکیوریتی اون اکانتتون ها توی صرافی اینجا هستش و این رو روشن میکنید. ازتون یه تاییدیه ایمیل میخواد، خیلی ساده است و بهتون یه QR کد نشون میده. حواستون باشه اون QR کد رو حتما سیو بکنید، چون اگر گمش بکنید باید یه سری مراحل خیلی سخت رو طی بکنید و اگر از شما اون صرافی KYC بخواد و شما نتونید احراز هویت بکنید، تقریبا دیگه لاگین شدن و ورود به اون صرافی غیر ممکنه. یک QR کدی بهتون میده. خب از اون QR کد خیلی راحت میتونید اسکرین شات بگیرید و توی یک جایی با ذکر اینکه این QR کد مربوط به توی فی مثلا صرافی کوین اکس ذخیره بکنید. من این کار قبلا کردم، یعنی الان روشنه و همه این کارا رو کردم و میدونم خودم به چه صورت هست. اگه بخوام چنجش هم بکنم خب میگه are you sure to change میاد. حالا چنجش هم میتونم بکنم ولی خب این کارو نمیکنم. ست کردنش هم خیلی راحته. گزینه ست رو میزنید، یه تاییدیه ایمیل بهتون میده و تمام. یه سری اینجا برای چیزتونه، برای اینکه بخواید سکیوریتی و امنیت حسابتون رو ببرید بالا، که اینجا موبایل SMS داره که میتونید بیاید اینجا مثلا موبایلتون رو ست بکنید و خیلی راحت وقتی که میخواید توی حساب خودتون لاگین بکنید اول باید یه کد تایید که براتون SMS میاد وارد بکنید و بعدش بیاید مثلا یک وریفای توی فی وارد بکنید که خب امنیت حسابتون رو خیلی میبره بالا. اینجا هم توی افزونه ها ما میتونیم این گوگل وریفیکیشن رو، اتنتیکیتور رو بیاریم که حالا من اینجا بذارید یه لحظه بیارم که اینها من اصلا دارمش که میتونم پینش بکنم. این بالا اومد که خب الان خالیه ولی من یه بکاپ دارم ازش، حتی بکاپ که بتونم این کار انجام بدم. این هم از اینجا بودیم
و در مورد پس ببین هر کدوم از اینا رو وقتی فعال بکنید امنیت حسابتون میره بالا دیگه. اینجا یه سری گزینه‌های دیگه‌ای داره که اکانت منیجمنته که خب میتونید دیلیت بکنید یا فریز بکنید. خب اگر خواستید حساب کاربر خودتون رو پاک بکنید میاد دیلیت میکنید و اگر هم خواستید فعلا فریزش بکنید از این گزینه استفاده میکنید. و اینجا حالا اینه که برای اینکه بخواید حساب صرافیتون رو با ایمیلتون ست بکنید میتونید انجام بدید و گزینه‌های دیگه که خب اونقدر مهم نیستن و هر کدومو که بخواید انجام بدید خیلی راحت میاد ستش میکنید. اگر مهم بودن من بهتون میگفتم ولی اونقدر مهم نیستن. تنها نکته‌ای که برای صرافیتون باید انجام بدید همون تاییدیه دوعاملی که هستش که برای بالا بردن امنیت بجز این پسوردی که میدید یه پسورد دیگه که هر پسوردش 1 دقیقه فرصت استفاده داره و هر یه دقیقه بهتون داده میشه میتونید اینجا بیاید و فعال بکنید. و اکانت اوورویو رو گفتیم. اینجا تایم های لاگین شدنشون رو داره نشون میده. خب خیلی مهمه و میتونید بفهمید که مثلا الان آخرین بار که وارد شدید کی بوده و همونجور که میبینید من مثلا همین الان وارد شدم 2024 برج 5 29 ساعت 3 و خورده ای و ویندوز هم متاسفانه 10/11 اورجینال بود، هیچ ربطی به این ویدیو نداره ولی توی یک حرکت ناجوانمردانه ویندوزم رو عوض کردم و داره میگه که با مرورگر مثلا کروم اومدم، آی پی هم اینه و این خیلی مهمه که اینا رو داشته باشید. اگر فرد دیگه ای اومد داخل صرافیتون میتونید بیاید توی قسمت هیستوری لاگین این اطلاعات رو بگیرید و متوجه بشید که با چه آی پی هایی وارد شده. اگر یادتون رفتش که مثلا با چه آی پی دفعه قبل وارد شده بودید میاد اینجا مثلا این آی پی رو سرچ میکنید خیلی راحت. مثلا اینجا میزنید میاد بالا توی گوگل سرچ میکنید what's my IP what یه مقدار کیبورد از من فاصله داره what's چشمام نمیبینتش what's my اینا آورد دیگه what's my IP آدرس. شما میتونید خیلی راحت بیاید اینجا و آی پی خودتون رو سرچ بکنید اینهاش و بهتون لوکیشن میده و میگه که این آی پی که الان داره انجام میشه کجاست و هم لوکیشن داد هم داره به من میگه که مشخصات جغرافیاییش رو گفته و گفته که کانتریش یا کشورش چیه، کینگداون هستش، ایالت کینگداون و سیتیش هم آمستردام هستش و همه چی اینجا گفته. خیلی دیگه دارم جزئیات رو میگم ولی خب حداقل خیالم تخته که دارم هر چیزی که هست رو میگم برای اینکه یک بار شما به اون لولی که مد نظر خودم هست برسید. اینجا دیگه کاری نداریم. آیدی وریفیکیشن رو هم مراحل هر زن بزرگتون که اراز هویته که یه بیسیک اینفو داره، یه آپلود آیدی کارت داره که بعد آیدی کارت و کارت ملی میشه دیگه آیدی کارت آپلود بکنید. یه دونه فیس رجیستریشن داره که بعد بیاید صورتتون رو انجام بدید. اینجا هم یه سری مطالب گفته که خیلی راحت میتونید با ترنسلیت برای خودتون ترجمهش بکنید. پرفورمنس رو داریم که خب اینجا چی گفته که اسپات تریدینگ و فیوچر تریدینگ روشن هست جفتش. خب مشخصا باید اینجوری باشه، میتونید خاموش بکنید و اینجا حالا گفته که پی ویدرا فی میگه پرداخت برداشتتون کارمزدش مثلا چی باشه که اینجا میتونید بزنید برای خودتون. ست همونجور که خدمتتون گفتم ارز صرافی کوینکس، برای مثلا بای بیته، برای مثلا ارز برای صرافی بایننس مثلا بی ام بیه. هر صرافی معمولا یک کوینی برای خودش داره. زبان رو داریم که خب خیلی راحته. دارک مود داریم که همون که صفحه رو دارک میکنه آخرش اجازه بدید یه ذره چراغ و یه ذره صفحه نمایش تاریک باشه، میگم خیلی کمک میکنه به چشمتون و چیز خاصی نداره. مسیج هم که بهتون گفتم هر چیزی که نوتیفای که براتون بیاد و مسیجای مهم اینجا هست میتونید تایم بدید، پریود بدید، میتونید اینجا
مشخص بکنید که در مورد با واریز و برداشت ها میخوایم و اوردر نوت یا هر چیز دیگه ای. و اینجا گزینه های دیگه هم که داره اونقدر دیگه برای ما میتونه مهم نباشه که ووچر سنتره که باز به کارمون نمیاد و سی باکسشه که how to send سی باکس. خب این باید ببینیم که به چه صورت هستش. این گزینه که مقدار میریم جلوتر در موردش صحبت میکنیم و API منیجمنت هم بریم و در موردش صحبت میکنیم. ببینید اینجا خب میشه بیشتر در موردش صحبت کرد. اگر دقت بکنید من توی ویدیویی که حالا قبلا ضبط شده در مورد با VPN و VPS گفتم که من این سری ربات ها دارم. وقتی که میخواید ربات بسازید باید بیاید توی صرافی خودتون و API بسازید، API لیست داشته باشید. خب میتونید 5 تا 6 تا 10 تا هر چقدر که دوست دارید API بسازید. اگر میخواید این کارو بکنید اینجا جاشه. میاد اینجا بر اساس نیازهایی که داریم create API رو میزنیم. من میتونم هر حالا ریمارک استفاده بکنم برای API خودم و اینجا بگم که این API خیلی ضعیفه ها. ببین الان برای کوینکس، الان من اولین بارم بود که برای کوینکس میدم، خیلی ضعیفه. صرافی های دیگه شاید مثلا 100 تا 50 تا دسترسی بهتون بده. این دسترسی میدونی چی باشه؟ دسترسی ترید، دسترسی برداشت، دسترسی واریز، دسترسی مثلا ترانسفر کردن، دسترسی مثلا میزان استاب لاس. این API که شما بسازید یه سری دسترسی به کسی میدید که این کس میتونه هم ربات باشه هم فرد دیگه‌ای که بیاد با اکانت شما ترید بکنه یا کار بکنه بدون اینکه پسوردشو بلد باشه و توش لاگین بکنه. خب خیلی گزینه خوبی هستش دیگه. الان اینجا اومده گفته که الان من مثلا بهش اجازه ترید میدم ولی اگر این تیک رو نزنم اجازه برداشت نداره. خب اونقدر میگم گزینه نداره، ولی مثلا اگر که API دیگه بریم خیلی گزینه‌های دیگه داره. شما میتونید یه API بسازید و ایشالله در آینده با دیدن مثلا ویدیوهای پیشرفته تریدینگ ویو که خودم ضبط کردم برید API تون رو تعریف بکنید و یک اندیکاتور بسازید که بتونه براتون ترید بکنه توی صرافیتون و این کار خیلی راحت اتفاق میفته و میتونه کار بکنه. یه نکته که وجود داره، الان که این ویدیو دارید میبینید کسایی که تازه دارن شروع میکنن پیش خودشون میگن که این قسمت رو ولش بکن، حالا این قسمت رو حواسمو جمع نمیکنم، منو چه به ربات ساختن و منو چه به مثلا این تنظیمات پیشرفته. باید بهتون بگم که مطمئن باشید به این لول هم میرسید، اصلا شک نکنید و اگر این کار رو نکنید بازنده اید، به خاطر اینکه فرصت فوق العاده هستش که وجود داره. چرا که نه استفادهش رو میتونید بکنید. میتونید پایند اسکریپت یاد بگیرید یا اگر بلد نیستید خیلی ساده و روون کسایی هستن که دارن این کار رو انجام میدن و یک مبلغ خیلی کمی ازتون میگیرن. اکسپرتتون یا رباتتون رو روی هم تریدینگ ویو هم روی حالا پلتفرمی که دارید میسازن و شما میتونید با API وصل بشید و کار رو ببرید جلو. حتی این API رو میتونید به تلگرام هم متصل بکنید برای چه میدونم کانال‌های سیگنال و هر جای دیگه. خب تقریبا دارید نیم ساعت میشه، ولی اجازه بدید که من استرس نداشته باشم و خیلی راحت این ویدیو رو ببرم جلو. گزینه لاگ اوت هم وقتی میخواید از حساب کاربر خودتون لاگ اوت بکنید باید این رو بزنید. اگر خدایی نکرده با یک کامپیوتر دیگه ای وارد حسابتون شدید حتما این گزینه رو بزنید و قبل از اینکه این مرورگر خودتون رو ببندید از حسابتون بیاید بیرون و برید توی هیستوری مرورگر و پاک کنید پسوردتون رو. خیلی راحت میتونید بیاید توی قسمت هیستوری و پاک بکنید دیگه. خب این هم از این. بیایم سراغ اوردرز. ببینید ما اینجا یه سری سفارش ها داریم که اسپات اوردر داریم، فیوچرز داریم، سواب داریم، فیات داریم و حالا گزینه دیگه. ما بیشتر فعالیتمون توی صرافی کریپتوکارنسی و کلا تو بازار کریپتوکارنسی تو قسمت اسپاتش هست و قسمت فیوچرزش که خب من سعی میکنم قسمت فیوچرز رو توی یک ویدیو جداگونه رکورد بکنم که حجم و قضیه سنگین نشه برای شما.
اثباتش رو هم سعی میکنم یا توی این ویدیو یا توی ویدیو دیگه در موردش صحبت بکنم. خب خیلی راحت میتونید برید اوردر هایی که توی اثبات دارید رو اینجا ببینید. یه نکته که وجود داره، من اینو توی سالهای گذشته خیلی بهش برمیخوردم، که یه نفر بهم پیغام میداد میگفتش که، یا به پشتیبانی تیممون پیغام میداد میگفتش که ما مثلا $2000 توی مثلا صرافیمون پول داریم، $500 نیست و اصلا نمیتونیم دست بهش بزنیم. این کجاست؟ این تو قسمت اوردراتونه. وقتی که شما یک اوردری ثبت میکنید، صرافی میاد اون قسمت و به میزان سفارشی که میخواید بدید مبلغی رو از حساب شما برمی‌داره و فریز میکنه تا اوردر شما پر بشه. و اگر شما یادتون بره اوردری دارید، یادتون میره که یه مقدار از پولتون به خاطر این قضیه نیست، که میتونید بیاید توی این منو پیداش بکنید که خب اینجا میتونید تایپش رو پیدا بکنید که هم توی اثبات هست هم مارجین هست، دو تا بازار متفاوتن، در موردشون صحبت میکنم. و اینجا میتونید بگید که حالا جفت ارز ما ست USD ست USDC یا کلش هستش. و اینجا سایزش رو میتونید، سایدش رو میتونید مشخص بکنید که بای یا سل بوده و الی آخر. و خب به درد این میخوره که بیاد ببینید چه اوردرها چه سفارشاتی دارید. من همین الان توی این بروکری که الان اینجا دارم، خب اوردرها مشخصه دیگه چه تعداد اوردری دارم و میتونم اوردرامو ببینم و توی این پلتفرم هم اینجا میتونم اوردرامو ببینم. و اوردر هیستوریتون اینجاست. پندینگ ها و اونهایی که کاشته شدن و هنوز فیل نشدن و پر نشدن اینجاست. اوردر هیستوری یعنی از قبل یه سری اوردرها داشتید یا همون استیتمنت اینجا بهتون نشون داده میشه. یه اکسپورت هم داره که بهتون خروجی میده. خروجی این صرافی با خروجی مثلا صرافی پیشرفته زمین تا آسمان فرق میکنه. بهش استیتمنت یا کارنامه معاملاتی هم بهش میگن که خیلی مهمه که این کارنامه چجوری هستش. هر تریدر برای خودش باید داشته باشه. و یه نکته دیگه هم که وجود داره، شما حق دارید که از کسی که میخواید آموزش دریافت بکنید استیتمنت و کارنامه‌اش رو ببینید. اساتید بزرگ جهانی این کار کردن. آقای حالا همه‌شون دیگه، سم سیدن این کار کرده، استیتمنتش مشخص هستش. آقای البروکس این کار کرده، آقای ایف و مایکل و هر کسی که میشناسید این کار کرده، لنسپکس و الی آخر. که خب کارنامه معاملاتی رو دارم. من چون تو کریپتو همونجوری که گفتم کار نمی‌کنم، دروغم ندارم بگم، کار می‌کردم قبلا، الان تمرکزم جای دیگه هستش. کارنامه اینجا ندارم ولی کارنامه‌ام توی جای دیگه هستش که خب میتونم بهتون حتی نشونم بدم. حالا اینجا یک نمونه از کارنامه رو دارید می‌بینید که خب مشخصات اکانت نوشته شده، اینکه بروکر چه بروکری هستش، استپ تو استلار پراپی هستش که برای فاندد نکس هستش. خب یکی از اکانت هایی که من بردم زیر بار ربات که به عنوان تست ازش استفاده بکنم، تا اینجا هم خوب بوده، بد نبوده، تونسته سود خوبی رو بگیره و تمام مشخصاتش رو دارید میبینید. و خب اینم گرافی که وجود داره هست، اکانت پراپ هست و گراس پروفیتش اینجا دارید میبینید $997. و اینکه اینا چی ان و چجوری میشه خوند رو توی ویدیو کاملا جدا خیلی جلوتر بهتون میگم، چون خیلی تخصصی و مهمه که شما بدونید راودان چیه، بدونید پروفیت فاکتور چیه، پروفیت فاکتور باید چه عددی باشه که ما بگیم این قابل قبول هست یا نه. ماکسیمم راودان یعنی بیشترین ضرری که من توی این اکانت کردم تهش 1.7% بوده. اکانت بانکه و اکانت پراپ هستش. من بیشتر از اینا نمیتونم ضرر بکنم. و پروفیت و توتال نت پروفیت من $318 هست که خب اکانت $6000 همونجور که خدمتتون گفتم تسته، مبلغش کمه برای اینکه این تست بشه و اگر جواب داد ایشالله اکانت بعدی. توی دوره های قبل و ویدیوهای قبلم استیتمنت خودم رو بارها نشون دادم و یادم نمیاد توی کدوم قسمت ها، ولی بارها این کار رو انجام میدم که خب برای شما یه دیدگاهی هم اتفاق بیفته. ترید توتال رو داره میگه که 436 تا ترید اتفاق افتاده و این ترید ها همونجوری که خدمتتون گفتم همون ترید های ربات هست. اکانت شخصی هم هستش این پایین که این بروکر هستش که خب این هم حالا بعدم بهتون نشون میدم.
زیاد حاشیه نریم، بریم سراغ کارمون. پس این همون استیتمنتیه که شما دارید. یه نکته همینجا بهتون بگم، ببینید به هیچ عنوان حق ترید کردن با سرمایه واقعی ندارید تا زمانی که استیتمنتتون رو یه نفر که متخصص هست تایید بکنه. اگر به من کسی استیتمنت بیاره و بگه که آیا من هنوز میتونم مثلا وارد بازار ریل بشم و پول واقعی وارد بشم، من خیلی سختگیری میکنم. خودتون سختگیری بکنید و حداقل 3 ماه استیتمنت سودده داشته باشید و بعد وارد بازار بشید. 3 ماه مستمر را، یعنی هر 3 ماهش قابل قبول باشه، دراودانتون نخورده باشه و الی آخر. در موردش آینده خیلی بیشتر صحبت میکنم. و اینجا ترید هیستوری رو داریم که اینجا اکسپورت اگر من بگیرم، اگر اینجا ترید داشتم، به من همین چیزی که الان دیدید بهتون میده و بهتون گراف میده، دراودان میده و هزار نکته دیگه که هستش. و اگر معاملات مارجین هم داشته باشید توی این منو براتون نشون داده میشه. توی کدوم قسمت بودیم؟ توی قسمت اسپات اوردر. فیوچر اوردر هم همینه، یعنی همه این چیزایی که در موردش صحبت کردم توی بازار فیوچرز هستش. کارنامه که دارید، پوزیشن هیستوری که دارید، پندینگ اوردرایی که دارید و هر چیزی که در مورد با بازار فیوچرز هست اینجا بهتون نمایش داده میشه. و سواپ اوردر هم اگر بخواید سواپی انجام بدین، باز اینجا اونا که کامپلیت شده، کامل شده، یا اونا که پندینگ هستش، اینجا میتونید هیستوریش رو ببینید. و در مورد با حالا 2 تا بازار دیگه هم همین هست. شما اگر فیاتی ارز فیزیکی اینجا واریز یا برداشت داشته باشید، اینجا کاملا بهتون نشون داده میشه. قسمت اوردرش هم کامل گفتیم. قسمت اسید هستش. من سعی میکنم قسمت اسید رو هم بگم، منوهای بعدی رو حالا توی ویدیوی دیگه ای در موردش صحبت بکنم. یه دونه هیستوری داره که خب تاریخچه هست و چیز خاصی نیست، همش رو صحبت کردیم دیگه. دوباره همون منوها تکرار شده که مارجین فیوچرز، لند و فاینانشیال. اینجا توی حالا این قسمت هیستوری شاید شما یه قسمت مارجینش رو یه مقدار ندونید و این لندش رو، لند همون قرض گرفتن یا قرض دادن هستش که این جلوتر در موردش صحبت میکنیم که اگر خواستید تاریخچه اینا رو ببینید اینجا بهتون نشون داده میشه که خب بهتون میگم به چه صورت هست. فاینانشیالش هم میتونید اینجا ببینید که باز در موردش صحبت میکنم. فاینانشیالش اینجا هستش که میایم اینجا در موردش صحبت میکنم. AMM هم یک گزینه خیلی خوبی هست که در موردش صحبت میکنیم که AMM چی هست. و اگر بخواید تاریخچه و هر چیزی که در مورد با AMM ها هستش بدونید، اینجا میتونید بیایید ببینید. اینها منوی هستش که توی قسمت اسید هست، ولی اینجا من در موردش صحبت میکنم. پس زیاد کار خاصی نداریم. اگر بخواید واریز انجام بدید از گزینه اسید میایید دیپازیت رو انجام بدید، خیلی راحت میتونید واریزیتون رو انجام بدید. تو قسمت دیپازیت میایم میگیم که مثلا من میخوام تتر واریز بکنم، میاد اینجا نتورک و شبکه از شما میپرسه که اگر TRC20 بخواید، بر بستر و بلاکچین ترون بخواید این گزینه رو انتخاب میکنید. بپ 20 رو بخواید این رو انتخاب میکنید و اتریوم. خب شبکه دیگر رو نداره، یعنی اگر شبکه دیگه بخواید بزنید این صرافی تترش رو ساپورت نمیکنه. خب ترون ارزون تره، ترون رو انتخاب میکنیم و اینجا حالا یه سری توضیحات داده که به چه صورت هستش. کارمزد احتمالاً گفته مینیمم دیپازیت، یعنی کمترین دیپازیتی که میتونید انجام بدید $2.3 هستش. اینجا بهتون گفته که حدوداً 10 ثانیه دیپازیت. این حالا اونقدر دقیق نمیتونم بهتون بگم. اینجا اگر گزینه بیشتری بخواید این گزینه رو میزنید و تمام دیگه، چیزی ندارید. میاد اینجا کلیک میکنید و خیلی راحت میتونید با کپی کردن این آدرس کیف پول یا اسکن کردن این QR کد واریزی خودتون رو انجام بدید. اینجا هم یک گزینه داره که میتونید این آدرس رو حالا داشته باشید، از اینجا کپی بکنید. و حواستون باشه توی سری از صرافی ها آدرس کیف پول عوض میشه، این طبیعیه، یعنی خدای نکرده حواستون باشه که
یه بار نید واریز داشته باشید دوباره فردا به همون آدرس واریز داشته باشید بگی این که خب آدرس کیف پول منه. توی سری از صرافی‌ها تغییر میکنه این آدرس کیف پول. اگر بخواید برداشت داشته باشید گزینه ویدرا رو انجام میدید و باز اینجا خب یه سری آموزش‌ها خودش داده که چیکار باید بکنید، میتونید ببینید. اگر من بخوام هر چیزی برداشت بکنم به صورت مثال حالا تتر، اینجا حالا دو تا گزینه داره، نورمال ترانسفر داره و حالا یه گزینه دیگه که کارمزدش صفره. شبکه رو انتخاب میکنید و اینجا مقدار پایین میزنید. مثلا من میخوام $20 برداشت بکنم که خب ندارم الان $20 توی این صرافیم و اینجا آدرس رو که میخوام بهش ارسال بکنم اینجا کپی پیست میکنم و آدرس رو چک میکنم که بعد افزار نباشه یه آدرس هم رو تغییر بده و درخواست برداشت رو میزنم. موقعی که درخواست برداشت هم میزنید از شما کد 2 عاملی رو، کد SMS رو و تاییدیه ایمیل رو ازتون میخواد. یه مقدار مرحله سختی. من سعی میکنم اولین خرید اینترنتیمو که انجام بدم یه بار برای شما کاملا تمام این مراحل رو انجام و رکورد کنم. و اینجا دیگه گزینه‌های ترانسفر هیستوری هستش که میتونید بیاد ببینید که تمام واریز و برداشتاتون و انتقالاتتون رو ببینید و متوجه بشید. اینجا توی قسمت اوورویو حالا اگر ولت داشته باشید میتونید بین ولت ها ترانسفر هم بوک کنید که بهتون میگم به چه صورت هستش. بذارید ببینم. خب اینجا توی این صرافی یه دونه اسست داریم ولی احتمال داره که مثلا توی صرافی نه دیگه. ببینید اسپات داریم. بذارید اینجا من براتون بگم داستان چیه. ببینید صرافی ها معمولا یک کیف پول ندارن، چند کیف پول دارن. یک کیف پول رو اختصاص داده برای شما برای بازار اسپات، یعنی این کیف پول شما فقط برای اسپاته و میتونید مثلا $50 $100 $1000 توی این بریزید و بیایید مثلا ترانسفر بکنید و مقدارش رو بریزید تو کیف پولتون که مربوط به مثلا بازار فیوچرز هست و حساب و کیف پول و جیب اسپات شما با فیوچرز شما دیگه اینجا یکی نیست و این ترانسفری که اتفاق میفته داخل خود صرافی هست. اگر بخواید حالا از فیوچرز بدید به اسپات یا از اسپات بدید به فیوچرز یا از فاینانشیال بدید به اسپات، میتونید هر ارزی که دوست دارید رو انتخاب بکنید، مقدارش هم انتخاب بکنید و کانفرم بزنید. کارمزد ازتون نمیگیره و این تراکنش خیلی راحت توی خود صرافی اتفاق میفته. باز اینجا میتونیم دیپازیت ویدرا انجام بدیم. معمولا وقتی واریز رو برداشت میخواید بکنید از ولت و از قسمت اسپات خودتون باید این کار بکنید، نه فیوچرز خودتون. این هم از این در موردش صحبت کردیم که به چه صورت ها شد. اینجا حالا یه دونه PNL آنالیز هم داره که خب PNL خودتون رو ببینید. یه سری هیستوری هم اینجا وجود داره که دارید میبینید. تقریبا هیچ گزینه‌ای در مورد با ثبت نام و این دوتا منوی اول برای این صرافی نبود. برای قسمت‌های آینده میریم صحبت میکنیم مفصل در مورد با کل این منوها و به خصوص قسمت اسپات تریدینگش و قسمت فیوچرزش که ما با این دوتا کار داریم. یک بار این ویدیو رو ببینید ولی ما کل کارمون فقط میمونه توی بازار اسپات و توی بازار فیوچرز و معمولا دیگه با بقیه چیزی که من گفتم زیاد کار خاصی نخواهیم داشت. امیدوارم که از دیدن این قسمت هم استفاده کرده باشین و لذت برده باشین. پرسود و پربرکت باشید.